دوستان و قومای گل سلام و متر شما در جریان استن نو ادمنستریشن در امریکا در سر کار ما دورم در سربرای ترامپ خبری ها گرم است و یک گلوک کنفیوژن هم است و این که ضرورتی ازیر ما محسوس منم کم از کم شاید ذهن یک گلوک شما سوال باشه که کم درباره زی تجزیه و تحلیل شنه کم از کم نقطه آزرگی درباره زی پیش شنه یک حصه است که از منی گرم خبری ها که برو در مشه و یک بلوک تجزیه و تحلیل یک بلوک نقطه نظر ها که گفتم میشه نقطه نظری آزرگی از دغول کسته غیب است. ما محسوس منم که نقطه نگاه آزرگی کم از کم دزی دور پیش شونه شاید دزین یک بلوک از دوستا یک بلوک سوالات باشه که فیوچر درو چیکار میشه دنیا کدام طرف موره و یک بلوک از این دیسیژن ها یک بلوک زندگی های شخصی یک بلوک افراد رم ولیش اثر انداز میشه. بد قسمتی دزی دور مصروفیت از ما چانک بسیار تیز شده مزو خاطر نمیتونم که اینا را سر وقت تجزیه و تحلیل چی کنی. خب به هر حال امشاو امیالم که است تقریبا 12 بجه شاو میشه. بعضم یک در نظرت ما محسوس کردم که کم از کم یک واقعه که برای از ما بسیار بسیار ضروری خاص طور پر برای نوجوان نسل از ما بسیار بسیار اهم است و برای بسیار یک اهم پیغام داره در دل خو گفتم کم از کم خیر امیره از ضرور کسته دربارهش یک ویدیو جور کردم چرا اگر این وقت که تیر میشه باز اهمیتی از واقعم کسته کم میشه و اهمیتی از پیغامم کم میشه دیگه همزو خاطر گفتم خیره با وجود مصروفیت ما یک ریزه مختصر ویدیو جورمم تا که مثلا کسته شاید بعضی نوجوان دوستا انسپایر شونه از این واقع شاید کسته زندگی یکو دنه دوست از خاطر یکو گپ کلیک شونه چرا که خود از ما که مطلب نوجوان بودم بعض گبایی که از دانی یکو آدم که میشنویدم و بلیم بسیار کسته اثر میکردم و ما کوشش میکردم که مثلا کسته دیگه زبان ما بگم برای ما بسیار راه گشا بود دیگه همزه خاطر ما بگم شاید بعضی دوستار کسته این گبار واقعا که مومیز شاید برای یک گلوک آدم شاید قض اهم نباشه لیکن برای بعض نوجوان دوستا میتونه مثل یک سپارک وری کسته کار بده جذبه از نار چیزا کنه منسجم کنه اراده از نار منسجم کنه جذبه شرکسته مضبوط کنه و شاید کسته بیتنه مثلا کسته در فیوچر اونا برای خود خو برای فیملی خو برای قوم کسته یکو کار بیتنه. خب به هر حال ما زیاد کسته دباچه ازی چیزر نمیگم زیاد دباچه کسته دزول لیول کسته خود نمیگم یا در زبان انگلیسی که مو پریفیس شماگی خب موری کسل ده اثری اصلی موضوع اصل موضوعی است متر شما در جریان است این در 20 جنوری نو ادمنستریشن در سر کار ما یعنی در 20 جنوری ترامپ کسته در وایت هاوس ما مطلب صدر جور میشه در 21 جنوری یعنی یک روز بعد چی او کسته اناونسمنت مطلب اعلان منه که در اینچ کسته سافت بینک اوپن ای آی کسته یک کمپنی دیگه مثلا کسته 3 دانه پرایویت آن کمپنی ها کسته که منیز یک دانشی بینک کسته اینا کسته در قیمتی 500 بیلیون دلار اینا کسته در منی امریکا ای آی یعنی آرتفیشیل انتلیجنس یا هوش مصنوعی انفراسترکچر زور کسته جورنه. خب این حال اینچ کسته شما متر خبر استن که اوپن ای آی در نامی کمپنی کی است خوان اوپن ای آی کسته کینگ حساب میشه در منی آرتفیشیل انتلیجنس. شما از خاطر چیز خبر استن دیگه از خاطر چت جی پی تی که حالا مثلا ندارم گبی چت جی پی تی 4 زدم یعنی 4 جنریشن چت جی پی تی دارم گبش زدم شه حال دیگه خود شورم ایرم خبر استن که چت جی پی تی که مثلا یا اوپن ای آی که وقتی که میخواست مدل ترینینگ کنه برای اینفراسترکچر و زود چقدر اینا کسته پیسه آلردی کسته چقدر خرج کرده دیگه حال اینا کسته میخواه مزید همزو خاطر کنه تا که اینا ورلد لیدر هم جور شنه و ایرم شما خبر استن که امریکا چیپایی که مطلب درو جور میشه برای آرتفیشیل انتلیجنس که جور میشه او یک کمپنی دیگه امریکا که جور نورد در نام انویدیا. شما ایرم خبر استن که انویدیا کسته ای تیم یک است کلانترین کمپنی های دنیا کسته حساب میشه
وایرم شما خبر هستین که چیپای انویدیا کی جرمونه بسیار بسیار اکسپنسیو است، تمام زیاد اکسپنسیو است. خاطر از او که او بدمنی برای ترینینگ مدلای چیزا که است لارج لنگویج مدل یا آرتفیشیل اینتلیجنس والا که است برای استعمال میشه. خب برای دوستایی که من نمیخوام استن یک بلوک ترم برایشون پرتاو کنم برای که نشو بدم که ما چه خبرم، نه مقصد دیگه بزما صرف یک بیکگراند پروواید کدو بود که مطلب شما اینجا بگم چند گپ مطلب در ذهنشون باشه. یک انویدیا که مثلا یک کلانترین کمپانی امریکا است و چیپ که جورن چیپ ازنا بسیار اکسپنسیو از تمام کاتینگ ایج، یعنی مدرن ترین چیپ است. بزمزو خاطر که است امریکا درو پابندی زده که این چیپا که است در چاینا نره تاکه مطلب اونا که است اینا کمپیت نتره و 500 بیلیون دلار که یالی اینا درو اناونس کردن که مثلا که اینوست نورم در دوم نروز خو اینا میخواد یک انفراستراکچر جور کنه. آلردی انفراستراکچر ای آی دمنی امریکا بسیار زیاد پهلاو. خب ای آی انفراستراکچر چیز است همونطور که شما خبر هستین اینا که است بیسیکلی دیتا سنترز است دیگه. حساب کنو که برای ساده چیزا که است موگم تا که گوگل از خود دیتا سنتر داره، امیزان از خود دیتا سنتر داره، فیسبوک از خود دیتا سنتر داره، روز اوپن ای آی که است از خود دیتا سنتر داره. دیتا سنتر حساب کنو که کټ ویر هاوس است که منیش یک بلوک حساب کنو که کامپیوتر ها که است چیزه نال شما که مثلا دخانیق شدن شما که یک دانه پی سی چیزا که است پی سی یا پرسنل کامپیوتر شما رنن شما وشن یک دانه شما چیزا دارین حساب کنو که مال د ساده زبان میگم حساب کنو شما یک دانه که کامپیوتر دارین که مطلب از سنترال پروسسینگ سیستم که منیش داره. خیال دیگه میر تو حساب کنو که ده حسابی حساب کنه که ده حسابی لاکا دنه که داشته باشه دیگه کسته باشه اونور کسته تمام شده دیگه کانکتد باشه دیگه اونور کسته مردم ده حسابی دیتا سنترز کسته موگه. خیالم اینا که مثلا ده اینجی که حسابی 500 بیلیون دلار که درو گپش میزنه. خب اونمو اینا که مثلا اینا کسته مور سی پی آر که مطلب حساب کنه که مندخته یا کامپیوتر آر که منیزو مندخته اینا نارمال کامپیوتر نیه منیزو چیپای انویدیا استانش که اون مطلب جی پی یو میگه. شما خبر است نه که گیم بازی نه اونا خبر است که جی پی یو کسته مادر چیز میگم. مال دیگه پیش ازی خب این واقعا ما قد شما چیز میگم از خاطر ازی میگم که دقول دیپ سی کمات نه در مثلا که اوپن ای آی که مطلب آرتفیشیل اینتلیجنس خورده نامی چی جی بی تی که آوردد در مقابل ازو دیپ سیک ماه. خب دیگه دیپ سیک است چند روز بعد از اناونسمنت مطلب 20 جنوری ترامپ صدر جرم شد 21 کست و اناونس منه که مونجا 500 بیلیون دلار کسته اینوست منی برای انفراستراکچر بیل کدو. دوسری روز بعد چی کسته دیپ سیک کسته از پیش دیپ سیک بوده از ایتر نبوده که مطلب دیپ سیک اچانک آمده مطلب وہ از پیش نه ورژنای ای آی خوزی پیش ریلیز کرده ده لیکن این دفعه که او AR1 ورژن خور که ریلیز منه مطلب ما رفتم تست کردم امروز کسته واقعا ما خوش بمد کسته دیپ سیک خاص طور پر ریزنینگی از اون کسته بسیار کسته خوش بمد چرا که درو میده تو تات پروسس ای آی رم درو میده که مثلا کسته اگر ما جواب میدم جواب از ماست از کدام پروسس تیر شده دزی جواب کسته میده ما خود من یقین کو دیپ سیک را کسته نسبت چت جی پی تی بسیار زیاد خوش بمد مطلب یک دو سه روز ولی قچی تایم تیر کردم مطلب پرامپت شرکت تو یوز منی مطلب که تو جواب میده مطلب بسیار کم لاجیکل چیزای شکسته لاجیکل ریزنینگ شکسته بسیار زیاد خوش بمد. به هر حال اصل قصه کسته اینانی ماش مور کسته درو گراوند ورک جورنم برای اصل پیغام کی و اصل پیغام کسته چیزه. خب اینال ما دبلی زندگی علو زندگی لیانگ وین فینگر کسته که مطلب سی او است یا فاوندری دیپ سی کسته اور کسته ما کسته چیزی زو کسته میخوانم تا که از درباره زندگی چیزی کسته مثلا درباره کار زو که مثلا دیپ سی کسته از دیلی چند نه جی پی یو برو داشته از منیزو چی قص پیسه کسته در منیزو کسته اینوست شده. خیالی نامه که مثلا دی مدل R1 را کسته که نام مطلب ریلیز کرده او کسته در بلی 2048 دنه انویدیا جی پی یوز کسته مثلا کسته جور شده اورم کسته کدام مدلی انویدیا کسته H800 مطلب شما این آمار که ما درو میگم شما دغه مزی نشند که مثلا این چیز است چرا که انویدیا مختلف چیپ داره دیگه ور کدام شکست است خود نام داره. ما خالی برای دوستا خالی قزموگم که منیزو کسته چند نه چیپ کسته از انویدیا والا جی پی یوز کسته استعمال کرده که چیزا ترینینگ کرده.
خب من یزو کسته 2048 تن انویدیا H800 جی پی یوز شکسته کده که مطلب کاست ازو کاستی امزی 2084 دنه انویدیا جی پی یوز کسته 5.6 میلیون است 5.6 میلیون یعنی مطلب از 5.5 میلیون دلار کده کم زیاد ویلیو ازو جی پی یوز کسته بده حساب کنو 6 میلیون دلار حال دیگه تو 6 میلیون دلار تو کنو تو کسته 500 بیلیون را کسته تو منیش چیزا کنه این حال ما میخوایم شبور کم مطلب تو از لحاظ کمپریزن کم دبریش کسته توخ کنه حالی توخ منی 1 بیلیون کسته 1000 میلیون دلار است من 1 بیلیون دلار 1000 میلیون دلار است دیگه تو توخ کالی صرف د کاست چن 5.6 یعنی مور 6 میلیون دلار بگیری 6 میلیون دلار تو کو 1000 میلیون دلار تو کو دیگه 6 میلیون قد 1000 که تو کمپیر کنی دیگه نال مثلا کسته مو فهمی که مطلب چی قد چیپ ارزان کسته این مدل دیپ سی کسته جوړ شده 6 میلیون دلار د مقابلی چند د مقابلی 1000 میلیون نه د مقابلی 50000 نه ببخشید 500 بیلیون دلار نه کسته درو میخواه انفراستراکچر کسته درو جوړ کنه دیگه تو خود اندازه 1 بیلیون چی 1000 میلیون است 500 بیلیون دیگه مطمئن ما خالی از خاطر ازوی چیزار استرس ما نمیگو که مطلب خدا نخواسته د ذهن چه منه یک یار بگیاری مرتکک است مور چقدر دم خیال کده مو بیوقوف خیال کده که مو یک فرقی 6 میلیون دلار کسته مو قد فرق قد 500 بیلیون نمیتونه که مطلب قصدرو استرس نکی من یک دنه بیلیون کسته 1000 میلیون دلار است و اینا درو میخواه انفراستراکچر جور کنه و کسته 500 بیلیون ما از خاطر ازو کسته یک بار استرس نم که صرف کمپریزن کنی که 6 میلیون دلار تو کو 500 بیلیون دلار تو کو درو چیزا کسته این یک مطلب وہ ناخ تازه اناونس کرده لیکن ازی پیش هم د حساب بیلیونز کسته اینا کسته چیزا کسته اوپن ای آی آلریڈی دیتا سنٹرز جور کردن لاوی ازو امیزان هم زیاده جور کرده گوگل هم زیاده داره چیزا داره میتا که مور کسته فیسبوک مگه اینا تمام شی داره لاوی اینا کسته یک بلوک ریزه ای آی کمپنی های دیگه مسته که اونا از خود دیتا سنٹرز داره که لیتست جی پی یوزی انویدیا رهی نه اونا منیزو کسته مطلب اونا کسته انستال کرده لیکن باوجود ازو و ایرم ما شمور بگم چرکی خو در گردزین چم باشه ما کم پیشتر شمور گفتم که امریکا کسته چیپای انویدیا را یا مثلا اینار کسته پابندی زده که مثلا کسته تو برای چاینا ورده نمیتن خب از دزین شما ما که یاره ای دیپ سی که فاوندرش کسته که لیانگ ونفنگ است او مطلب ای انویدیا H800 جی پی یوز را اینا از کی ورده دیگه اینا او تیمور خردت پیش ازی که امریکا پابندی ده ای کسته او چیپار ای چیزار کسته جی پی یوز را خریده بود اینا کسته پیش ازی که امریکا پابندی ده دیگه اینا خریدت و ایرم کسته ما دیگه اونار خریدت د بنیاد زو کسته اونار او ترین کرد خب بکگراند گفتم مثلا گراند ورک کشته شد اینال کسته موطرفی اصل پیغام موری که او اصل مقصد ازی ویدیو جور که دوسته دیگه تو کن مثلا اوپن ای آی بود امریکا پابندی زد که یار نشمو چیپ چاینا ده میدین نشمو کسته مثلا ترینینگ مدل از نار کسته نه مثلا کسته تمامی نزنار کسته شمو از بله د چین کسته نرسنه دیگه نار تمامیش کسته پابندی زد چر که امریکا میخواست خود چی کسته ورلد لیدر باشه دمنیزی حالا دیگه تو کنم عموم روز صدر امریکا اناونس مونه یک روز دو روز بعد چی کسته دیپ سیک مایه ورم کسته که دبلی چیز بلی انویدیا چیزا کسته جی پی یوز شده که او جی پی کسته پیش ازی که امریکا پابندی ده و ورم کسته قیمت 6 میلیون دلار کسته جوشت دیگه عموم روز کسته شما تمامیشم دلی نیوز خبر شدن که پرایس های انویدیا کسته تقریبا 15% هم کسته زیاد تاپ رید که مطلب ده حسابی billions of dollars کسته اینار کسته تاوان ده و نه صرف از انویدیا پرید از دیام کسته مارکت از نا کسته فول شاک شد درو نال درو فیوچری چیزا کسته بلیش کسته کوئسشن مارک مور خب البته ما کم تکنیکال اکسپرت یک ریزه تکنیکال اکسپرت هم اجازت بدین ما بگم چرکی و بسیار اهم است خالی مطلب اهمیت ازی کسته چیز است اهمیت ازی است که صرف از خاطر ازی که دیپ سیک مای نه صرف استاک انویدیا کسته تاو پرچر که چیپاخ کلو اکسپنسیو است که انویدیا د غول برای مارکت کسته میره
دیگه اینال مستن که تو دیگه اینا مگه یار مونا که دبلی اولدر ورژنی از انویدیا چیپ اگر تو تنیسته تو ترین کنی بس مدل است تو میتن رن کنه بله چیز که رن کنه بس اونا که میتن دبلی چیپای کی دمنی خود چاینا جور میشه که قد انویدیا کمپیت نمیتونه انویدیا چیپاش که از نکه ادوانس است لیکن اینا که خودی از الگوریتمز خوری یا مثلا خودی از AI مدلز خورو تر جور کردن که اونا که میتونه دبلی ارزان چیپا هم که دبلی اولدر ورژن کونه ورژنی از اونام که دبلیش رن کنه و از او کدام اهم که مثلا چرکی مطلب قیمت از او پرید دیگه د حساب د جایزی که تو دبنی بیلیونز بایی چند صد بیلیون بایی تور کاست آورده دبلی چند میلیون آورده 5 میلیون 6 میلیون دلار کسته که آورده خال 5 6 میلیون دلار حکومتار خبیل خب پرایوت آدما بخی کسته میتونه چیزا کنه فول ریزر کمپنی ها بعض اوقات پرایوت آدما کسته حتی میتونه افورد کنه لیکن اصل مقصدی است که اگر فرم مثال یک مدل ماده که مثلا د جایزی که بری کټ ډیټا سنټرز رن کنه او کسته بل یک د ریزر ډیټا سنټرز د جایزی که فول د بری کټینګ ایج چیزا کسته چیپا کسته رن کنه او کسته بل اولدر ورژن منه بس اینال بستن کسته ایچ کار نه رار وازنه برای ازی که مثلا د آینده اینا کسته بوره او قص ای آی آلریدی هم یال است مثلا تو میتونه R1 دیپ سیکر کسته تو دبلی کمپیوتر خنا مختلف ورژن داره تو انستال کنی آفلاین کسته تو رن کنی چرا دیگه مثلا کسته د فیوچر ترشونه که مثلا قص ریزه مدلش پای قص سمارت مدلش پای که اونا کسته بلی کمپیوتر که تو د خانه داره تو بیتنه رن کنی یا فر مثلا زو کدام امپورتنت که تو بیتنه دبلی سیل فون خو رن کنی بس او ای چیزا کسته میتونه تمام از کټه کمپنی‌ها قد کنش کسته بشنه دیگه ای کسته فول د دیگه زبان اصل پیغام از چیز بود که مثلا کسته تو چطور یک دنه کینگ را تشتور میتونه دی ترون کنی مگنه هر انسانی که مثلا دزی دنیا ماده او کسته کلیم میتونه کلیم کنه تخت بادشاه مثلا او کسته کلیم داره برای کینگ کسته کینگ از خدا کسته شو کینگ جور نمونه هر خاتو کینج مایو کسته میتونه کلیم کنه برای کوین هر دختر که مایو کسته کلیم میتونه برای پرنس هر بچه پرنسس هر بچه کسته میتونه کلیم کنه برای تختی پرنس شرطی است که تو بیتنی و کینگ کسته و تو دیترون کنی همستانی ورته کسته بله اگر تو میتنی یک بادشاه از بله تخت چتاب شل خود تو دجایش بادشاه جور بشی اگر تو میتنی کوین را کسته دیترون کنی بله تخت چتاب پرتو کنی تو میتنی کوین باشی اگر تو میتنی پرنس را از بله تخت چتاب پرتو کنی تو میتنی پرنس جور شنی اگر تو میتنی پرنسس از بله تخت چتاب پرتو کنی تو میتنی پرنسس جور شنی و این بسیار اهم گبسته این دزین چون باشه چرا که ما این ریلیتید است ده معاشره آزرہ ده کرنٹ جدید ده دزی معاشره آزرہ کسته بسیار ریلیتید ای پیغام مامی تر مثلا کسته صرف قد لفظا بازی نه من بریزی کسته یک اهم پیغام است منیزی خب دیگه شما اینجا تو قد اینجا کینگ کی بود اینجا کسته اوپن ای آی و کمپانی اوپن ای آی که تابالی پبلیک نشته یعنی تریدینگش پبلیک نشته ما خود ما پیش مطلب انترستید بودم گفتم که اگر اوپن ای آی هر چیزی که پبلیک بوره ما کسته من یزی اینوست کنیم مثلا کسته تو استاک ازر بخری لیکن تابالی پبلیکلی تریدینگ نشته تابالی کسته آی پی او ازو برو بدر نشته به هر حال دیگه تو کنو اوپن ای آی منی دنیای آرتفیشل انتلیجنس کسته کینگ بود مطلب کسته یعنی از مطلب تمام را کسته بیت اپ کرد مطلب او کسته ایتم was تمام کسته زور بود دیگه نال مثلا دیپ سیک اماد اور کسته دیترون کرد دیترون اینی کد که اوپن ای آی را گفت تو دیگه کینگ نی اصل کینگ مایم از تو که بهتر مدل آوردم در ارزانتر قیمت آوردم اورم کسته د فری مردما که استعمال نه فری و اورم کسته د جایزی که مثلا کسته اورم ما صرف ده حد از خود محدود کنم که مطلب شما گفتنی مو مطلب پابندی مزنی کی در چاینا نره در زی ملک نره در زی ملک نره تو خزمو اوپن سورس است اوپن سورس مطلب شسته کیو اویلیبل بل اینترنت هر کس میتونه دانلود کنه هر کس اور میتونه استعمال کنه هر کس میتونه منیزو چنجز بایره مودیفای کنه شر امپروو کنه دیگه نال مثلا موضوع خاطر کس تو اوپن سورس چیزیش است خب تو کنو دیپ سی کمات اوپن ای آی کس دیترون کت اینال کس تو خود چیکینگشت دیگالی او بچه یعنی لیانگ وین فینگ کس چند روز بعد که مثلا اینال مطلب ترامپ که ماده
حالت شما خبر هستند که در دماغش یک هزاران مسئله و مسائل است که یک بلوگ اناونسمنت کرده که مثلا ما میخوای کانادا را که 51 نی استیت امریکا جور کنی که ما مثلا بله مکزیکو میخوای که ملیتری اپریشن کنی در دیگه زبان که بله کارتلز نه بله درگ کارتلز نه که ما ایمیگرنت سے میخوای که برو بدر کنی فر مثال که ما میخوای در اوکراین که صلح کنی ما میخوای که منی امریکا یک بلوگ ایجنسی های شرکت چینجز بیری تبدیلی ها بیری خوشم تو کن یک بلوگ اناونسمنت باوجود از او که اناونسمنت منی چند روز شی مجبور میشه یک کمپانی را که کس نام شرید نشیندد کس خبرید نبود دیپسیک که دبلی صدر زبانی د زبانی ترامپ نه صرف د زبانی ترامپ د حالی هر تیوی بله هر سوشل میڈیا پلیٹفارم د بله سر زبانی عام و خاص میشه و لیانگ ون فینگر که او خز هیچ کسی نمیشنید امروز کسته او دمانی چاینا کسته دنوانی رومور یعنی نه صرف او کسته اتنشنی صدر امریکا رو میگیره اتنشنی پبلیک امریکا رو میگیره اتنشنی پبلیک دنیا رو میگیره اتنشنی حکومت از خود خورم میگیره اتنشنی پبلیک از خود خورم میگیره دیگه اصل اینی گپ است که اینال مطلب اصل مقصدی از ما اینی پیغام بود که مطلب در دور از ما چرا که هر بچه هر دختر هر نوجوان بچه هر نوجوان دختر اونا کسته تمام شی کسته سیل فون داره و امزو خاطر کسته اونا هر مومنت هر تایم که دلش بخواد که در نظر نبا که یار اینی مومنت از ما اینی گپ از ما اینی چیزی از ما امپورتنت است فون هر کسته برو بدرن کیمرش آن روی دروش کسته استاده موشه و او کسته بیست مومنت خور کسته ویدیوگرافی نه بیست گبای خور بیست ایدی خور بیست اسکیلز خور بیست چیزی خور کسته و چیزان بزرگ کسته دبلی سوشل میڈیا امو تیم کسته پبلش منه یعنی هر کس کسته تیم سوشل میڈیا یک گودن پیج داره که دبلی ازو کسته تو میتونه ویدیو پبلش کنی لکایخ کنی گپ خور بگی چیزی کنی بازمزی خاطر کسته نوجوان بچه نوجوان دخترو کسته هر کدام شکسته اکشن لایک پرنس اکشن لایک پرنسس کسته دیگه امزو خاطر منی معاشره از مو ایتیم کسته بعض اوقات بعض مردم ها کسته جخشورش کسته برو بدر میشه که یاری دخترو از مو از دست از مو موره بچه از مو کسته از دست از مو موره اینا کسته تیک توک جور مونه اینا کسته اینستاگرام جور نه اینا کسته یوتیوب ویدیو جور نه دینوان مثال کسته اینا دجایزی کی و اونا مطلب خودون خور لیتل پرنس و پرنسیسیس کسته مطلب اکت منه یعنی دزی او تا دور است که تو میخوای اتنشن مردم اتنشن بگیری نه بازمزو خاطر مردم ها کسته بریزی که تو اتنشن بگیری تو چیز میخوای سودا کنی تو میخوای چهره خور سودا کنی مطلب تو چهره کسته تو توی کالای کسته تو اتنشن گریب کنی توی چکر خو توی پیسه خو توی چیز خو کسته بازمزو خاطر یک بلوگ نوجوانا کسته شورت کٹ را کسته انتخاب نه کار مو مستن در توی اینزی چیزا کسته مو اتنشن بگیری بازمزو خاطر پیغامی از ما کسته مطلب مردم ها کسته شکایت مو نبریش کسته بس مازی پیشم یک ویدیوی دیگه هم داشتم که یک گایدی دیگه هم داشتم که مطلب تو روگ نمیتنی تو سلفون از دست نوجوان ها کسته گرفته تو در زمین زده نمیتنی تو کسر روگ نمیتنی که تو سوشل میڈیا یوز نکنو تو ویدیو جور نکنو تو چیزای نکنو تو نمیتنی چرا که دور تکنولوژی است این نسل تکنولوژی د جنریشن تکنولوژی که اینا آماده دنیا اینتراکشن است لیکن شما میتونید نار صحیح راه نشو بدین صحیح دایرکشن نشو بدین نه بگی سیل فون یوز کنو کیمرا رو یوز کنو سوشل میڈیا رو یوز کنو لیکن چطور یوز کنه برای تو رول مدل کی باشه برای تو کست رول مدل یک دنه انفلوئنسری چیز است یک دنه انفلوئنسری ቲክ ቶክ است یا یک انفلوئنسری اینستاگرام است یا کست او کست لیانگ ون فینگ است البته کنی لیانگ ون فینگ است ایکیشی قطبابیشی اردوشی پرایمری سکول تیچر بوده پرایمری سکول تیچر ما دوباره کست برایشم ریپیتم که ایکیشی یگو از اونا از گو بیکگراند نماده که گو دنه خانه گو دنه کلان پالیتیشنز ماده از خانه گو کلان میلیونر ماده باشه از خانه گو اندستریالیست ماده باشه از خانه گو کتا ساینسدان ماده باشه نه ایکیشی قطبابیشی اردوش کسته پرایمری تیچر بوده امزو بیسیک سرکاری اسکولا هی خواندن سرکاری یونیورسیتی هی کسته خواندن دیگه مثلا کسته او وقتی که مثلا کسته چیزی که مونه بیچلرز خمونه از وقت کسته ماسترز که مونه
دیگه قد دوستاخ کست یک جایی که مثلا کست کوشش کردم ام کلاسیخ کست مثلا نا کست کوشش کردن که یک هیج فند جور کنه و از اول کست کوشش کرد که ای آی را در مخنه مختلف چیزا کست استعمال کنه خودی دمانیک دن چیپ اپارتمنت میشیشته از بعد از اینکه یونیورسیتی ختم کرده دیگه کوشش کرده در تیم که منی مختلف فیلدها استعمال کنه دیگه جای ناکام شه که آخر مطلب کوشش نکی چیزر کسته ای آی را کسته منی انویستمنت استعمال کنه منی استاک مارکت کسته استعمال کنه دیگه مطلب امزو خاطر کسته او های فلای کسته چیزر کسته مطلب هیج فند کسته استارت منه و چرا که مطلب کسته آرتفیشل اینتلیجنس برای تریدینگ استعمال میکرد برای استاک مارکت کسته بیسیکلی استعمال میکرد دیگه از تروی زو کسته مردم هم استن پیسه خورمیده که یار تو برای زمو کسته انویست کو چیزا کنه بزمو کسته پیسه کسته در تروی زو جمع مشه پیشی کسته بزابوخ مطلب اور خو دشته ده مثلا مو سکیلز خو استعمال منه مطلب منی کمپیوتر ساینس کی خانده ده مور سکیلز استعمال نه بریزی که مطلب یک بیزنس بریز خود کسته جور کنه لیکن قد از او سایت شی و یک کسته چند میلیون دلار کسته مطلب که ما گفتم 5.6 میلیون دلار کسته او چیپای چیزر میخره امی که مو جی پی او انویدیا رو میخره او که میخره بازی کوشش نه که مثلا ما کسته چیزا جور کنم جنرال آرتفیشل اینتلیجنس را کسته ما مدلایش ترین کنم کسته بلیزی ران کنم دیگه مردمایی که قد ازی کار میکرده دوستایش بوده و مردمایی که اینوست میکرده هیچ کس راضی نمیشه که منیزو اینوست کنه تا همیشه گفته یاری کریزی است یا فر مثال یک نرد است دیگه مثلا یک آدم است که کامپیوتر خوش داره چیزا رو خوش داره یک ساید هابی است مثلا صرف یک شوق کسته درو شوق پرن و یک چند دفعه مردمار گفته بودم که مثلا ما کسته برای یک بسیار چیزا کسته بسیار مثلا ما کسته یک دنه برای جنرال آرتفیشل اینتلیجنس مثلا ما چیزا مونم که مثلا کسته میتونه گراوند بریکینگ باشه نه صرف دوستاش کسته باور نمونه کوورکراش کسته باور نمونه نه که اینوسترز بده کسم کسته برای زی باور نمونه دیگه مزو خاطر کستم زو پیسه که مطلب برای چیزا که بوده از تروی هیج فند که برایش بوده اونم زو کسته و چیزا نه برایش کسته کار نه و او آدمایم که پر کار نه اونا اکسپریانس آدما نبوده که اونا کار نه اونا یک نوجوانا بوده که رنگی خود چوری کسته ایدئالیست بوده رنگی خودون چوری رنگی خود چوری بوده که مثلا کسته اکسپریانس انجینیر نبوده و چیزا نداشتن نوجوان بچا بودن که برای هر چیز مطلب راضی بودن که یار مو مطلب کوشش خورمونی تلاش خورمونی دیگه مطلب مو خو بیگیج سکسس خو نداره قد خودو این درسته که آدمایی که کم تجربه کار که موشه اونا مثلا از خود یک کاریر داره دیگه تو کاریر که تو بیلد مونی یا چند کامیابی که تو حاصل نی بریز تو سخت میشه که تو یگو نو کار کنی که بریزو چانس ناکامی زیاد باشه از خاطر ترس مخرم گیار اگر ما کنم مردمام یار ای کسته مثلا کسته تو خی اینچ کامیاب از بعد کسته طرف ناکامی کس طرف دیگه تو از ناکامی ترس مخرم مردم زیاتر لیکن اگر تو یک نوجوان انسان هستی نوجوانا کسته این خوبیش است نه که مثلا اونا نداره دیگه پس پوش چگو از والا بگیجی گفتی از ناکسته نداره که اونا میگه یار مو تو اکسپریمنت میتونی تو هر کار مطلب میتونی خو ما مطلب دا چیز ټریټ نو شاید یک چیز کسته بریز کامیاب شنه دیگه امزو خاطر تو کنال فرم سالو اتنشنی دوستای خلا گرفتن نمیتونست اتنشنای اینوسترز خود گرفتن اتنشنی کوورکرز خود گرفتن نمیتونست مردم یک خنده میکرد بلیش یک مثلا نظر انداز میکرد میگفت یاری شوق موخومونه یگو نرد آدم دیگه لیکن تو کنه تاک دیپ سیک R1 شر مطلب ازی پیشم مدلایش بوده آماده ده لیکن R1 کی مایه او کی مطلب ای آی را اوپن ای آی را که مثلا کسته دیترون کی مونه مثلا روز بلی تخت بادشاهی تا پردون خوچ کسته بلی تخت بادشاهی ای آی کی میشنه اون نه صرف اتنشنی دوستای خور چیز که اتنشنی حکومتی چاینیز را کسته میگیره اتنشنی مردم چاینا را کسته میگیره پراود من مردم چاینا کسته فیل میشه هیرو جور میشه برای مردم چاینا بلکه اتنشنی صدر امریکا را میگیره اورم که نو صدر امریکا کی اون ما ترمون امریکا ریتن تو کن یک بچه یک دنه بچه آل 39 ساله است یالی دیگه تو خانو یک بچه که اورم کسی که وابشی پرایمری سکول ټیچر که ماندن تو کنو اینا کسته یعنی مثلا چی قص کټه کمپنی د کسته که ټیم کې دیترون اتنشنی پوری دنیا را کسته میگن دیگه عالم برای نوجوان دوستای خو که مطلب چای که دختر باشه چای که بچه باشه
خبر هستم ما مطلب ما انکریج کنم که مثلا شما که اگر میخواین پرنس باشین پرنسس جور باشین، مثل که مثلا در دور از ما شرک اینجی در دور از ما تخمرش ده که مگه هر دختر خود پرنسس خیال نه، که مطلب هر بچه خود که پرنسس خیال نه، چرکی خود خبر دیگه روی کامera که میشنی تو خود اسپیشال شاید خود فیل دیگه. حال ما میگم واقعا تو میتونی پرنس باشی، واقعا تو میتونی پرنسس باشی، واقعا تو میتونی کینگ باشی، واقعا تو میتونی کوین که جور شنی و دنیا که است پر از کینگ است، پر از کوین است. شرطی است که تو بتونی و بادشاهی که دو بله تخت شتا موجوده تور چیم خورد بله زو بیلی که یار اینی بادشاه است، ما اینی بادشاه است بله زی تخت پاکد جایزی ما شتنیم دیترون کدنیم اونو تیم تو کینگ جور مشی. تو اگر کوین رز بله تخت تا کدی تو د چی بله جای ششتی تو باز کوین است. اگر تو پرنس تا کدی د جای ششتی باز تو پرنس است. پرنسس از بله تخت تا کدی ششتی باز تو پرنسس است. ایت نہیں که مثلا تا تو کیمرا ران کدی د بله یک دو سه جمله گفتی یا فر مثال کس گو گانا را تو دبینگ کدی بس تو گاست گا پرنسس جور میشی یا تو گا پرنس جور میشی، نزوالا تو پرنس زوالا پرنسس جور نمیشه دیگه. نال مثلا اگر تو منی زو فیلد از خود اگر تو فر مثال مگه ما یار بیولوژی خوش دارم خود تو نی منی بیولوژی خو هزارا درن کینگ در چرخ هزارا برانچز در تو من یار ما داروین کست فر مثال منی اولوشن کینگ دیگه. خب ما مثلا کست اینی کست خود خور چیزانه کینگ چیزا جون یا فر مثال که دی ان ای ر کپل ساینتیست مثلا کپل کینج ما در ماده والا نو دودنه مرتکه که مثلا کست دی ان ای مثلا مدلش که جور کده خالونه د منی فیلد خود کینگ دیگه. تو د مقابل زو چیزا بری افر مثال کست پنیسیلین که شما جور کدن شما نو فلیمنگ نام شینه خو کینگ است. آلمانی کیمستری مادام کیوری مثلا کینگ کوین است د جای کست خالتوم گیار ما شوق از من هیچ چیزه تو شوق تو میتنه منی کیمستری باشه، منی بیولوژی باشه، منی فیزیکس باشه، منی کامپیوتر ساینس باشه، تو میتونی منی پالیتیکس باشه، تو میتونی منی رایتینگ باشه، تو میتونی ناولیست باشه. خب مثلا کست منی ناولیستا کست کی است لیو تولستوی یا فر مثال دینوانی مثال کست میدم یا چیخوف است. مطلب چند نام خالی میگم مطلب شما میتونی هزارات نزیل کینگ کست پیدا کنین دیگه. یا تو فر مثال که منی فلسفه دنیایش تو منی یا فر مثال تو منی دنیای فایننس تو منی دنیای قانون تو منی خو حالی که تو خو انسان منی آرت تو منی پینت تو منی اکټینګ تو منی سینگینگ تو منی خلاصه هر فیلد کی تو حتی که منی مذهبی که رجحان مذهبی در تو منی کینگ از مو کدام آیت الله که است کینگ ما اینی آیت الله دیترونم د جایزی که است ما شیشتنیم تو باز کینگ شی جور میشه. خوینال خلاصه که است در هر فیلد کی تو منی تو که است تو کنو کینگ شی کی است کوین شی کی است پرنس شی کی است پرنسس شی کی است چیم خور تو بلی زوشتی گل خور بلی زو کار کدی هر ټیم کی تو پس کدی اټینشن پوره دنیا تو میگری نه صرف تو هر ټیم کی تو یک کینگ دیترون کدی د جایزه تو شیشتی تو اټینشن پوره چ در میگم تا کی وین فینگ که است اټینشن کی و کی دوستایش شرل نظر دادم کد او که است اټینشن صدر امریکا میگره اټینشن چیزر صدر ملک از خود مر اټینشن پوره دنیا که است میگره ریزه کټ زن مرد که است دیگه. اصل ما تمام را انکریج نمی کی هر انسان پتانسیل داره که کینگ باشه کوین باشه. ما مطلب از موتیویشنل والا خوش ندارم کلو، لیکن بعض چیز است که موگم نه که بعض واقعات است که واقعا تو باید بچار بگی که پیش چی مزناک است واس شنه یار هر بچه مطلب یه حق داره که مثلا کینگ باشه، هر خاتو هر دختر حق داره که او کس کوین باشه، لیکن تو باید رارم بریش کس نشو بدی. اگر تو رار نشو ندادی بزو بیچارگو خیال نه این می است که فرض مثال ما کس اگر کیمرا پیش هستم مثلا ما در اینجا پیش روی دروش یک گو اکتینگ کردم یا گو چیز که ما گفتم بس من کوینم دیگه من کینگ هستم دیگه خلاصه که صرف تو رو بگی نه این قصاده نیه، این قصاده نیه. تو اتنشن یک چند هزار نفر تو شاید بگیری، لیکن اون روز که دیگه تو پست رو دور بند کنی اون روزم که مردم ازیاد تو مر نو کوین و نو کوینز که ما نو کینگ او نو کوین ما تو که از غول که دیسپیر میشی. این که پایدار والا که است ماندگار والا که است کارانی است. یک اکسپکت دیگه زیرم که است بخوایم برایشم بگم و او اکسپکت مذهبی است. بعض دوستا شاید این واقعات که معمول میگه به تکنولوژی اینا شاید اونار زیاد خوش نه دیگه. ما خاطر یک مذهبی قسم که است در معمول البته ما که است نه خواندم صرف که است شنیدم. ما خاطر این مو اگزکت روایت نیست، مطلب
حساب کنو که همو مین تیم شی مین خیال شی ما کسته اینجا قچمو کسته بیانم و او درباره حضرت علی علیه السلام است، درباره گب حضرت علی علیه السلام است که بخوایم که یک دن از بچه های خور که میخواسته در میدان جنگ کسته که او را برایشی چیزا کنه برایش اکسپلین کنه که تو مثلا کسته چطور در منی میدان تاکه میشه چطور جنگ کنی. بازم میگه وقتی که تو لشکر اگر تو وش کدی تو روی لشکر که مادی یال اگر یک عظیم لشکر روی تو بود خامخا تو ترس میده خوف خود منی دل تو ما که یار ما یک آدم تو هم سه پارتی لشکر خواسته لیکن تو یک فردی تو حالا میگه ما روی یک لشکر که تو وش کنی فول کټر لشکر عظیم ده دل تو خوف اومد تو ترس خوردی خو بس ختم اگر تو خود خور باختی خو بس تو جنگ نمیتنی. مزمزو خاطر نصیحت حضرت علی علیه السلام درباره بچهش که ما خبر نیم کدام بچهش دیگه تو نمگه همیشه وقتی که تو روی یک لشکر که استاده شدی در میدان جنگ که مادی تو آخری نفر در منی لشکر که آخری نفر تو خو چیم خورده ولی اینجا بیل بگی ما خود خوردم زیر سندنیم ما کسته میخوایم اینی آدم رو کسته دیم. مزمزو خاطر تو خود خورد باید در دیلی لشکر کسته بیندخت باید تو خود خورد کسته بیندخت. یا عالم اینجا ما شمار همی گب حضرت علی علیه السلام را کسته مگم که ما نمگم که شما پرنس جور نشین شما پرنسس جور نشین کینگ جور نشین کوین نباشین هر کس حقدار است. شرطی است که تو بیتنی کینگ رز ولی تخت تا پر تو بیتنی د جایش کسته ششته بیتنی. برای امروز تو باید چیم خور کسته گرد برد خو نیلی دمنی ملیخ توق نکنی فر مثال دمنی شارخ توق نکو منی علاقه کسته توق نکنو توق کنو منی امروز فیلد که تو شوق داره منی امروز چیز که تو شوق داره منی جذبه داره کینگ شکیه کوین شکیه پرنس شکیه پرنسس شکیه مو ټاپ آدم شکیه است چیم خورده ولی امروز بلیم تر که حضرت علی علیه السلام بچه خور مگه کی وقتی که تو منی میدان تاشتی لشکر که توق کنه سیایی لشکر از کلانی لشکر دل تو لرزه نخره ترس نخری تا نشنه که تو لشکر توق کردی تو ترس مخری خوف نی تو میگه ما نمیتونم تو خود خور می بازی گفته د فارسی کسته مگه تو خود خور کانفیدنس خو لوز منی تو د منی میدان تا نموشی تو جنگ نمونی تو فایت نمونی بیست فایت خور نمیتونی کنی. لیکن اگر تو د جایزی که لشکر تو کن تو آخری آدم رو که تو کنی و تو اراده کنی که یار ما خود این زیر رسندنیم بس تو بله خوف قابو پانی بله کم اعتمادی خو چیزانی بس و تو که میدان تاشتی تو بیست صوت ورتو د منی فیلد کسته میدی منی استرگل کسته میدی اینجام کسته اگر تو میخوای تاشنی واقعی تو میخوای پرنس باشی واقعی پرنسس باشی واقعی کینگ باشی واقعی کوین باشی ټاپ آدم رو تو کن چیم خو بلین زو بیل و استرگل کو پیش بر هر چقدر که تو پیش رفتی هر چقدر تو پیش رفتی اگر تو ټاپ آدم تو تارگت هم تو پیش مری لازم میتونه تو شاید بیرسی چپا کنی میتونه تو نرسی لیکن اگر تو نرسی هم خود تو کافی پیش رفتی بیست خود تو ده بیست ابیلیتی بیست پوتنشل بیست استرگل بیست چیزی خود تو ده انداخته دمانیزه. بس این قصد پیغام برای دوستا بود و امیدم که تیمشم ضایع نشده باشه. اگر در ذهن مگو سوال است در ذهن چم کسته یگو کنسرن است یا بگو چیز رو میخواین در نظر شما ما که مثلا گو اکسپکت از دگو چرکی د زبان انسان از انسان که ذهن هم یک بلوک چیزا میتونه اسپیش آدم میشنه میتونه گو میستیک باشه که شما میخواین اور کریکت کنین یا میتونه شما گو آلترناتیو اپینین داشته باشین بهتر ایدیا داشته باشین ضرور کسته دزما بیرسن. ما خوشحال میشم. یک جهان تشکر.